درود به همراهان کانال دکتر فارسی. توی این ویدیو رفتیم سراغ پروستات. پروستات یک عضوی در اندام تناسلی آقایان هستش که اندازه حدوداً مثل گردو داره و اتفاقاتی که میفته توی زمینه پروستات برای آقایون میتونه مختلف باشه. یعنی میتونه عفونت باکتریایی باشه، میتونه التهاب باشه، میتونه سرطان باشه و اگر خودتون یا خدایی نکرده اطرافیانتون به این بیماری دچار شدن، حتما این ویدیو رو تا لحظه آخر ببینید، چون خیلی از نکات و جنبندی ها رو ما آخر ویدیو میگیم و در کل این رو هم در نظر بگیرین که این ویدیوها جنبه آموزشی داره. یعنی شما اگر به مشکل برخوردین، پیشنهاد اول و آخر من بهتون اینه که به دکتر متخصص مراجعه کنید. بریم با هم دیگه ویدیو پروستات رو ببینیم. این مقاله رو بچه‌ها جمع‌آوری کردن، براتون تبدیل به ویدیو کردن. حتما با لایک کردن حمایت کنین، اما سابسکرایب کنین و از اونجایی هم که تو ایران هستین احتمالاً فیلتر شکن آی پی ها یکیه و سابسکرایب ها میریزه، پس حتما بعد سابسکرایب زنگوله و اون لایک و کامنت و اینا رو بذارین. وقتتون رو نگیرم خیلی، بریم با هم ویدیو پروستات رو ببینیم و برگردیم. سلام به همراهان دکتر فارسی. توی این ویدیو میخوایم راجع به بیماری پروستات صحبت کنیم. اول از همه بیایم ببینیم بیماری پروستات چی هست. بیماری پروستات از بیماری‌های ارثی و اکتسابیه که ممکنه توی هر سنی توی آقایون رخ بده. البته این بیماری در آقایون مسن شایع‌تره و افراد جوان کمتر به این بیماری مبتلا میشن. یکی از اندام‌های جنسی توی آقایون پروستاته که به شکل یک گردو و آلت تناسلی مرد و همچنین بیضه ها رو در بر میگیره. مجاری ادراری لوله‌ایه که وظیفه خارج کردن ادرار از بدن داره. همچنین مثانه و مجاری ادرار جزء قسمت‌های دستگاه ادراری آقایون به حساب میاد. خب می‌خوایم بدونیم چه کسانی به بیماری‌های پروستات مبتلا میشن. باید بگیم تمام آقایون میتونن توی معرض مشکلات پروستات قرار بگیرن و نمیتونیم سن خاصی رو برای این مسئله در نظر بگیریم. ولی طبق مشاهدات و تحقیقات به دست اومده از بیماری پروستات توی آقایون با سن کمتر از 50 سال خیلی شایع است. از مهمترین مسائل که در رابطه با پروستات آقایون ایجاد میشه پروستاتیت، تورم یا التهاب پروستات، سرطان پروستات و همچنین بزرگ شدن پروستات به دلیل غیر از سرطان پروستات. خب اول بیایم راجع به بیماری پروستاتیت صحبت کنیم. دو نوع بیماری پروستاتیت شناسایی شده. در صورتی که فرد مبتلا به عفونت ادراری باشه، این احتمال وجود داره که به پروستاتیت باکتریایی مبتلا شده. نقص‌های عصبی توی دستگاه ادراریش و همچنین مشکلات عاطفی از جمله عوامل ایجاد کننده پروستاتیت مزمنه. حالا می‌خوایم راجع به هیپرپلازی خوشخیم پروستات صحبت کنیم. این بیماری توی آقایون با سن کمتر از 40 سال خیلی نادره، ولی از بیماری شایع توی آقایون با سن بالاتر از 50 ساله. همچنین با افزایش سن امکان مبتلا شدن به این بیماری افزایش پیدا میکنه. همچنین این بیماری زمینه ارثی هم میتونه داشته باشه و عواملی مثل سبک زندگی کردن افراد و همچنین عوامل پزشکی میتونن مبتلا شدن به این نوع مشکل پروستات رو افزایش بدن. خب از همه مهمتر ببینیم سرطان پروستات چیه. این نوع سرطان به راحتی توی مثانه درگیر میشه و همچنین از طریق گردش خون وارد تمام بدن میشه. اگر از طریق خون به استخوان‌ها سرایت کنه، حتی میتونه باعث شکستگی استخوان بشه. این بیماری غدد لنفاوی هم در بر میگیره، پس باید هرچه سریعتر تحت نظر پزشک درمان بشه. حالا میخوایم ببینیم علائم پروستات چیه. دردای مثانه و عدم کنترلش توی خروج ادرار و مشکلات ادراری که ممکنه فرد دچار تکرر ادرار بشه و توانایی کنترل خروج ادرار خودش رو نداشته باشه. این افراد همیشه احساس میکنن مثانه‌شون پر از ادراره، ولی هنگام خروج ادرار یا حجم کمی ادرار میکنن یا اصلا ادرار ندارن و همچنین ادرارشون به آهستگی خارج میشه. در افرادی که به پروستاتیت مبتلان این علائم میتونه با دردهای طولانی هم همراه باشه.
این دردا توی آلت تناسلی مرد، کیسه بیضه، ناحیه بین کیسه بیضه و مقعدشون، داخل شکم و همچنین کمر احساس میشه. علائمی هم از جمله تب و لرز، بدن و همچنین ناتوانی توی تخلیه مثانه از علائم پروستاتیت باکتریاییه که این علائم توی سریعترین زمان ممکن بروز میکنه یا اینکه در دیرترین زمان و با مدت طولانی ظاهر میشه. بیماری پروستات میتونه مشکلاتی هم برای افراد مبتلا به وجود بیاره، مثلا مشکل توی رابطه جنسی، استرس ناشی از درد مزمن، التهاب و تورم توی نواحی نزدیک به پروستات، نارسایی کلیوی و حتی میتونه سنگ مثانه ایجاد کنه. پزشک میتونه از راههایی مثل معاینه فیزیکی رکتال، سوابق ارثی و خانوادگی، آزمایش‌های ادراری، آزمایش خون، نمونه برداری از پروستات، سونوگرافی و همچنین معاینه بدنی فرد مبتلا و بررسی غدد لنفاوی کشاله رانش میتونه تشخیص بده که این فرد به بیماری پروستات مبتلا هست یا خیر. خب حالا میخوایم ببینیم درمان پروستات چجوریه، اصلا درمان میشه نمیشه. اول میریم سراغ درمان پروستاتیت مزمن. آقایونی که به این بیماری مبتلاان وقتی که به پزشک مراجعه میکنن، پزشک بهشون داروی آلفا بلاکر میده که التهاب و دردشون رو کاهش بده و همچنین میتونه دردای مثانه و عضلات پروستاتشون هم کاهش بده. 2 تا داروی مسدود کننده آلفا دیگه هم از جمله تامسولوسین و سیلودوزین بهشون میده که از فیزیوتراپی و همچنین ورزش‌های آرام هم برای بهبود این بیماری میشه کمک گرفت. خب میخوایم ببینیم درمان پروستاتیت باکتریایی چجوریه. این بیماری به خاطر عفونتی که باکتریا ایجاد میکنن خیلی راحت با مصرف آنتیبیوتیک از بین میره. همچنین استفاده از مایعات و نوشیدنی‌های مایع هم از جمله توصیه‌های پزشکانه. شاید باورتون نشه ولی عملاً هیچ راهی برای پیشگیری از بیماری پروستات وجود نداره. تنها راهی که میتونین بکنین اینه که وقتی علائم پروستات رو احساس کردین بریم به پزشک مراجعه کنین. همچنین رژیم غذایی مناسبی هم داشته باشین، از مبتلا شدن زود هنگام به این بیماری جلوگیری میشه. البته اینم بگم که برداشتن پروستات عوارضی هم داره. از جمله عوارضش عدم توانایی توی کنترل ادرار، ناتوانی‌های جنسی، اختلالات نعوذ و مشکلات توی کنترل نعوذ به وجود میاره. و در آخر اینم بگم که پروستات توی نوجوانان خیلی نادره. مثلا میتونیم بگیم از هر 100,000 نفر فقط 2 نفر مبتلان. طبق تحقیقاتی هم که توی کشور آمریکا انجام شده، امروزه این بیماری توی سنین 35 تا 39 سالگیه که خیلی رایجه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد مجددا لایک و سابسکرایب و کامنت فراموش نشه. هر سوالی داشتین تو کامنت ها میتونین بپرسین، در خدمتتون هستیم. این کانال رو از دست ندین، خیلی محتوای مفید داره براتون آماده میشه در زمینه سلامت و ارتقاء دانش سلامت و بهداشت شما عزیزان. مرسی تا دکتر فارسی دیگه. خدا نگهدار.